امروز میخوایم که یه مسیر چند دقیقه‌ای رو پیاده بریم به سمت در واقع مرکز شهر. از همینجا که یه مدرسه هست شروع میکنیم تا به سمت بالاتر و ببینیم که در داخل شهر چه خبر هست. مدارس اینجا کلا همشون زمین فوتبال دارن، همشون فضای کافی دارن برای بچه ها که خب خیلی خوبه. بعد اینجا مثلا میبینید که دخترها و پسرها با هم ورزش میکنن یه مدرسه. هیچ مسئله از این بابت وجود نداره اینجا. و بریم جلو. اینجا ماشین هایی که هست اکثرا ماشین های مدل بالایی هستش، کمتر ماشین های این کیفیت رو ملاحظه میکنین در سطح شهر. سرویس مدارس همه جا هست و آماده نقل و انتقالات بچه ها به مدارس هستن که خوب عمل میکنن به موقع و در واقع کار خانواده ها تسهیل میشه به این شکل. اینجا تا چند روز دیگه مدارس دایره و احتمالاً به خاطر کریسمس یک 2-3 روزی، حالا نمیدونم چند روز، اینجا تعطیلات برقرار میشه. از ماشینا رو میبینید که ماشینای خوبی هستن و این مسئله کمک میکنه که شهر جلوه بهتری داشته باشه به صورت کلی. همینطور موتور هم اینجا فکر میکنم که ممنوع باشه به جز پیکای موتوری و همین مثلا بسیار کمک میکنه به اینکه آلودگی صوتی نباشه و مشکلاتی که ما در شهرهای ایران متاسفانه شاهدش هستیم اینجا در دوشنبه این مسئله وجود نداره.